در این جلسه قرار آموزش پله‌های آماده در رویت رو با هم داشته باشید. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال خودتون رو هنوز سابسکرایب نکردین، لطفاً بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تو اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید. که بچه‌ها ما به صورت روزانه آموزش‌های نرم افزار فوق‌العاده رویت رو خواهیم داشت. یه سری پله‌های آماده ترسیم در رویت هست که امروز بهتون آموزش میدم که چجوری از اونها استفاده کنید. پس با من تا آخر ویدیو همراه باشید، نکات رو رعایت کنید تا بتونید از این پله‌ها نهایت بهره رو ببرید. اوکی، بدون معطلی بیشتر وارد رویت بشیم، آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپش رو تنظیم کردم، روی لول 1 قرار دارم و استی رو میزنم. همونطور که میبینید اینجا چند مدل پله آماده داریم که در جلسات گذشته ال شیپ رو با هم دیگه کار کردیم، یا یو شیپ داریم و سنتر اند اسپیرال داریم و فول استپ اسپیرال که اینها پله های آماده ای هستن که شما میتونید در رویت ازش بهره مند بشید. اوکی، برای استفاده از هر کدوم از این پله ها اول متریال مورد نظرمون رو از قسمت پراپرتیز انتخاب میکنیم. میذارم روی مونولیتیک، تنظیمات ابتدایی رو انجام میدم. بچه های دوپلیکیت میگیرم، اوکی میکنم. یه سری تنظیمات ابتدایی رو انجام میدم که خیلی هم وقتگیر نباشه. ران تایپ هم متریال بهش میدم. ترید و رایزر رو اکتیو میکنم، بهشون متریال میدم. یه متریال سفید میدم. حالا خیلی وقتمون رو روی متریال نمیذاریم. کنترل سی و کنترل وی و اپلای و اوکی. استرینگر هم نمیذارم فعلا. اوکی، تنظیمات ابتدایی رو انجام دادم. بچه شما هر تنظیماتی که بخواین میتونید در این حالت انجام بدید. پله‌ای که اول در نظر گرفتم برای آموزش پله سنتر اند اسپیراله، یعنی پله های مارپیچ که همونطور که از اسمش مشخصه اول مرکزش رو مشخص میکنیم، بعد انتهاش رو مشخص میکنیم. خب بچه شما اول مرکز پله اسپیرالتون رو مشخص میکنین و بعد بهش شعاع مورد نظرتون رو میدین و این شعاع بستگی داره به محلی که میخواین پله رو طراحی کنین. این شعاع میتونه به هر میزانی باشه. میبینید این قابل تغییر نسبت به محلی که میخواین اون رو ترسیم کنین و یا اون رو طراحی کنین. خب الان من یه شعاع نرمال مثلا 1 متر بهش میدم و شروع میکنم کل پله هام رو ترسیم کردن تا وقتی که هیچ پله باقی نمونه. یه ذره میام جلو. اوکی، پله رو انتخاب میکنم، اند وید رایزر رو بر میدارم و پله آخرم رو ترسیم میکنم. نقطه رو میگیرم و پله آخر رو ترسیم میکنم که تعداد دیزایر نامبر و اکچوال نامبرمون یکسان شه. اوکی، ما دیگه اینجا کار نداریم. تمام موارد رعایت شده. شما هر متریالی که بخواین میتونین بهش بدین. فقط من الان ریلینگ رو میذارم روی نان. اوکی میکنم که شما پله رو به وضوح داشته باشید. فینیش رو میزنم. بریم داخل یکی از الیویشن ها. مثل همیشه پله هامون به صورت فوق‌العاده‌ای به لول رسیده و در سطح لول قرار گرفته. وارد 3D میشم که پله اسپیرالمون رو در 3D هم داشته باشیم. بچه متریال سفید دادیم. حالا که گذاشتم روی ریالستیک داریم متریال میبینیم. خب اینا رو من ببندم
میبینیم بچه ها چقدر فوق‌العاده تونستیم ترسیم کنیم. بچه عرض پله ها، ارتفاعش، اینا همه دست خودتونه. شما میتونید اینها رو بر اساس طرحتون تغییر بدید و پله‌تون رو ترسیم کنید. خب دوباره وارد لول 1 میشم. استیر رو میزنم. پله‌مو انتخاب میکنم. چون از قبل ترسیم کردیم پله و اطلاعات رو بهش دادیم، در دیفالتمون اطلاعاتش هست و این دفعه میخوام فول استپ اسپیرال رو ترسیم کنم. برای ترسیم فول استپ اسپیرال بعد از اینکه تنظیمات رو انجام دادیم اول سنتر رو مشخص میکنید. بعد از اینکه مرکز رو مشخص کردیم حالا میتونیم بهش شعاع مورد نظرمون رو نسبت به مکانی که داریم پله رو ترسیم میکنیم بهش بدیم. مثلا همین 1 و 30. پله رو انتخاب میکنم. انوید رایزر رو بر میدارم و پله آخر رو ترسیم میکنم. ریلین رو چک میکنم، اگه رو نانه اوکی میزنم و فینیش رو میزنم. بریم 3D. بچه این پله های مارپیچ رو میتونیم بهش شعاع کمتری بدیم تا این حالت مارپیچی بیشتری داشته باشه. یعنی با شعاع کمتر ترسیمش کنیم. اگر بیایم ما استی رو بذاریم و با همین تنظیمات فول استپ اسپیرال رو بزنیم و با شعاع خیلی کم، مثلا و با شعاع کمی که قابل اجرا باشه، 1 متر، اصلا 90 سانت، فکر میکنم دیگه اوکی باشه. با اینکه رو هم افتاده اوکیه. با شعاع 90 سانت ترسیم میکنم پله رو و پله ترسیم میشه. کاری که میکنیم پله رو انتخاب میکنیم، اند ویدز رایزر رو بر میداریم و پله آخرمون رو ترسیم میکنیم تا اینکه دیزایر نامبر و اکچوال نامبر آف رایزرمون یکی بشه و اوکی میکنیم. بچه ببینید و هرچی ارتفاع بیشتر باشه این پله نمای زیباتری خواهد داشت. ببینید روی الیویشن بریم. ببینید واقعا فوق‌العاده پله ترسیم شده. شما میتونید در طراحیاتون با متریال های مختلف از این طرح پله استفاده کنید. اگر از همین اول متریال رو عوض کنید، بیایم وارد لول 1 بشیم. اسکیپ رو بزنم. استیر رو بزنم. اگر بیام با اسمبل پله رو ترسیم کنم انجام بدیم. بیایم بریم وارد ادیت بشیم، دوپلیکیت بگیریم، اوکی کنیم. ماکسیموم رایزر های رو گذاشته رو 19 که خیلی زیاده. بذاریم رو 18. تریت دپس رو بذاریم روی 30 سانت و ران ویتس هم میذاریم روی 1 و 20. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. 21 پله با رایزر هایت 17 سانت بهمون داد. میزنیم روی فول استپ و پلمون رو با این متریال ترسیم میکنیم. اول مرکزش رو مشخص میکنیم و حالا بهش همون 90 سانت رو شعاع میدیم. پله ترسیم شد. پله رو انتخاب میکنیم، اند وید رایزر رو بر میداریم و میایم آخرین پلمون رو ترسیم میکنیم. الان دیزایر و اکچوال نامبر آف رایزرمون یکسان شد، پس دیگه مشکلی نخواهیم داشت. ریلینگ هم نداریم. فینیش رو میزنیم، وارد 3D بشیم.
پس می‌بینید در این حالت حتی اگه ساپورت هم داشته باشیم، ساپورت به درستی در اطراف پلمون قرار میگیره. شما فقط کافیه یه متریال خوب بهش بدید. الان بذارید من ادیت استی رو بزنم. به استرینگرمون بیایم یه متریال خوشگل بدیم. کنترل سی میزنم. یه مقدار ضخیم ترش کنیم. مثلا بذاریم روی 9 میل. اوکی. و همین متریال رو فکر میکنم چون دوپلیکیت نگرفتیم. آها درست. اوکی اینو به خودش گرفته و مشکلی نداره. اپلای کنیم. وارد ران تایپ بشیم. رایزر رو بر میدارم و تریت رو متریالش رو عوض میکنم و متریال وود بهش میدم. خب اوکی. اپلای اوکی و فینیش رو میزنم. بچه ها میبینید با تغییر متریال و یکم بازی کردن با متریال ها و رنگ ها میتونید پله های خارق العاده ای ترسیم کنید تو رویت و واقعا بی‌نظیره. شما فقط کافیه یه ایده ای تو ذهنتون باشه و یه طرح خاصی داشته باشید و به راحتی در داخل رویت پیاده کنید. خب بریم دوباره استی رو بزنیم و آخرین مدل استه یو شیپه. ابتدا باید متریالش رو از قسمت پراپرتیز مشخص میکنیم که چه پله‌ای لازم داریم. تا متریال هاش رو مشخص میکنیم، تنظیماتش رو انجام میدیم و روی یو شیپ میزنیم مثل حالت ال شیپ. میاد و شما در جای مورد نظر قرار میدید. انتخاب میکنید پله رو، اند رایزر رو بر میدارید، پله آخر رو ترسیم میکنید و تمام. اینم پله یو شیپمون که به صورت فوق‌العاده‌ای به سطح لول 2 بدون ارور رسیده. شما میتونید هر متریالی بهش بدید و در طراحیاتتون ازش بهره مند بشید. خب اینم از این جلسه. دیگه کامل تمام موارد مربوط به ترسیم پله رو به صورت بیسیک شما بلدید. همه رو آموزش دادم. نکات طلایی گفتم که مطمئنا در هیچ آموزشی شما دریافت نخواهید کرد. اینها رو نکته برداری کنید و ازش بهره مند شید. دوستان اگر سوالی براتون پیش اومد حتما کامنت کنین. اگر این ویدیو براتون مفید بود برای دوستان مهندستون شیر کنید. همچنین با لایکاتون به من انرژی بدید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. تمرین فراموش نشه. خدا نگهدار.